प्यार मेरा मेरी कोई दुआ रब सुनदा है ना यादां ओदियां च मर जाना मैनू जग तो भी हुण दस की लेना लौट आएगा प्यार मेरा एतबार वेखी किथे टुट जावे ना जाओ मेरे सोने यार तू रखी है ख्याल तू प्यार साडा भूल जाए ना میدونم خیلی مشهوری، خواننده خیلی بزرگی هستی، چندین لاک درآمدته، ولی خانوادم هیچ وقت نمیذارن با یه خواننده ازدواج کنم. تو چی میخوای زویا؟ من چی کار کنم؟ میتونی کارتو به خاطرم ول کنی؟ ببین جونید، میدونم که همچین کاری خیلی برات سخته، ولی یا آرزوی هزاران دل باش یا پس فقط مال من، فقط مال من باش. من به خاطرت میتونم از هر چیزی بگذرم. خب پس این کارت هم ول کن دیگه. نمیخوای کنار من یه زندگی عادی و پر از آرامش داشته باشی؟ شاید درست میگی زویا. تو زندگی یه ستاره شکوه هست، شهرت هست، طرفدار هست، ولی آرامش رو وقتی دارم که کنار تو هست. چرا مثل عاشق شکست خورده وایستادی؟ یعنی داری از یه عاشق شکست خورده بیشتر شکست خورده به نظر میای. داری مسخرم میکنی؟ نه، فقط میخوام دلیل این سکوتت رو بفهمم. میدونی که امروز برنامه داریم. قیافت رو درست کن. تهیه کننده داره پشت سر هم پیام میده. فقط میخوام یه چیزی بهت بگم. من امشب نمیخوام برنامه اجرا کنم. چی؟ برنامه اجرا نمی کنی؟ کنسرت رو نمیری؟ یه بار بهت گفتم دیگه، نمیخوام بازم تکرار کنم. وقتی گفتم کنسرت ندارم پس ندارم. عقلت سر جاشه جنید؟ تو چی داری میگی پسر؟ اصلا میفهمی؟ اصلا حوصله شوخی ندارم. ما پول این کنسرت رو گرفتیم، تایمشو فیکس کردیم برادر. منم تصمیممو گرفتم که دیگه این کار رو ادامه ندم. تو پولو پس بده. جنید آخه یهو چت شده پسر؟ تو همچین تصمیم بزرگی رو گرفتی بعدم دلیلشو بهم نمیگی؟ میخوای دلیلش رو بدونی؟ دلیلش زویاست. به خاطر اون دارم این کارو میکنم، چون میخوام هر طور شده به دست بیارمش، ولی اون خانواده‌اش هیچ وقت منو به خاطر این کارم قبول نمیکنن. یعنی زویا بهت گفته که این کارو کنی؟ آره زویا گفته. ببینم اون میدونه که با این کار تو همه چی تو از دست میدی؟ وقتی زویا پیشم نباشه این زندگی، این کار، اینا هیچ معنی ندارن. به خاطرش داری همچین هزینه ای میدی؟ آخه زندگی تو دیدی؟ همچین زندگی لوکسی، لباس برند، کفش برند، ساعت برند، این مبلای دیزاینر، همه اینا عوض میشن پسر. همه چی تو از دست میدی. لطفاً احمق نشو. وقتی هدف زندگیم داره میره بهترین همه اینا هم تموم شه. جنید ببین، تو اینجوری یه روزم نمیتونی دوام بیاری. تو به زندگی لوکس عادت کردی پسر جون. نگران نباش فسی، دوام میارم، چون این چیزا تو زندگیم آرامش نمیارن، ولی زویا میاره. زندگی با حرف نمیگذره دوست من. اون حتی اگه یه ذره تو رو دوست داشت دست روی خوانندگیت نمیذاشتین و باور کن. اون فقط به خودش فکر میکنه، فقط به خودش. اصلا اهمیتی به تو نمیده. این حرف یادت باشه. اینقدر حرف نزن. زویا خیلی هم درست میگه. اون میگه که با این کار من هیچ وقت نمیتونم یه زندگی شاد و نرمال داشته باشم. بابا وقتی اینجا آرامش نیست، ستاره شدن، بهبه و چهچه مردم، تعریف شنیدن، اینا فایدهش چیه؟ این چیزی که تو بهش میگی تعریف، عشق مردمه.
هزاران نفر میخوانه دنبالت میکنن. همه اینا از دستت میره. میخوای چی کار کنی ها؟ به هم بگو. باشه داداش، ولی من دیگه میخوام یه زندگی عادی داشته باشم. یعنی میخوای بیخیال استعدادت بشی؟ راست میگن. وقتی آدم همه چی داشته باشه قدرشو نمیدونه. باشه جونت، وظیفم بود که باید صحبت کنم. من حرفمو بهت زدم. تا شب فرصت داری. لطفاً بهش فکر کن. فقط این آخرین برنامه تو اجرا کن. منم پول بقیه کنسرت رو برمیگردونم. باشه؟ باشه. میگم چه خبر شده؟ امروز خونه خیلی ساکته. ببین پسرم، من از انتخابت خیلی خوشم اومده. معلومه برای چی خوشت نیاد. اوضاع و احوال خونه‌شونو که دوست داشتی، دخترارم که دوست داشتی، لباسش هم دوست داشتی، کل روز تو تلویزیون همین چیزا رو میبینی دیگه. چی شده مامان؟ چرا انقدر صنم و لباساشو گنده میکنین؟ چرا نکنم؟ ها؟ بابا خدا منو ببخشه، عروس آیندم یه تیکه لچکم حتی دور خودش نپیچیده بود. مامان منظور شالیه که دختر رو دور گردنشون میندازن. آهان. یعنی تو به این که صنم شال نپوشیده بود اعتراض داری ها؟ آخه تو این دور زمونه کی اینقدر خودشو میپوشونه؟ من همینقدر خودمو میپوشونم. بعدم میاد دختر رو بدون شال برای خودشون بگردن. بابا دخترمون زویام همینه، چه تو خونه باشه چه بیرون یه لحظه هم شالشو کنار نمیذاره. بعد اون جلو نامحرما همش داره اونطوری میچرخه. شال زن رو سرش رحمت خداست. ثروتی هم بالاتر از حیا نیست، ولی کیه که بفهمه همین میشه دیگه. آخه این روزا دخترها تو خونه خودشونو چجوری میتونن درست بکنن؟ آخه لباس چه اهمیتی داره؟ اینو ببین چه جور دختریه. به نظرم خیلی خوبه، عاقل، تحصیل کرده، فهمیده، خانواده‌اش هم که خوبن. مادرش هم به نظر من که خیلی آدم درست حسابی بود. معلومه به نظرت هر زنی از من درست و حسابی تره. از هر چی که بدم بیاد وظیفت ازش تعریف کنی. باشه یه چیزو به من بگو. آخه تو چه مشکلی با صنم و خانواده‌اش داری عزیز من؟ عروس آینده من اونطوری بیرون جلوی نامحرم و به چرخ لباس بفروشه خوشم نمیاد. اینو دوست ندارم. بابا جان اگه دخترها بیرون کار کنن مگه چه اتفاقی میافته؟ بی خودی داری سخت میگیری به خدا. تو همش فکر میکنی من سخت میگیرم. الانم همینه. برای من چیز تازه‌ای نیست. من از لحاظ اسلامیش حرف میزنم. اسلامم که گفته زن بهتره توی خونه بمونه. اسلام هیچ محدودیتی نداره. اینجوری تو داری اسلامو به نفع خودت تفسیرش میکنی. یه نگاه به بیرون بنداز، مردم زندگی‌های مختلفی دارن. فقط حرف. خب هرچی هم بگین من این دختر رو عروسم نمی کنم. به هیچ وجه برای این نمیگیرمش. تصمیممو گرفتم. باشه، منم تصمیممو گرفتم. من فقط با صنم عروسی میکنم. اگه نمیتونید قبول کنید باهاش عروسی کنم دیگه حرفی از ازدواج با هم نزنید. یه بار بهونه استخاره رو میاره میگه نه، یه بار بهونه مدو، یه بارم بهونه اصالت و خانواده. از کجا همچین دختره بیارم که به معیارهای شما بخوره؟ معین ای وای. آخه این چه مصیبتیه؟ من بلال در حضور خداوند متعال این قول رو همینطور که الان دست سارا رو گرفتم برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. اصلا میدونی که زن و بچه دارن تو چه شرایطی زندگی میکنن؟ اگه تو نمیخوای منو طلاق بدی خودم پرونده طلاقو باز. यार बात ऐसी है कि मैंने गाए वाए नहीं ऐसे कोई गाने यही कह के मेरे यारा तेरे सामने किए होंगे मैंने कितने बहाने एक दिन
सोचा मुश्किल क्या है जब दिल में मेरे मौसीकी का तूफान है बैठा तन्हा सोचा थोड़ा और फिर है बनाया मैंने तेरे लिए गाया है ये मेरा पहला रॉक सॉन्ग हाँ ये मेरा रॉक सॉन्ग मैंने बनाया ये तेरे लिए गाया है ये मेरा पहला रॉक सॉन्ग زلفی بله بیبی. این چیه؟ از کجا آوردیش؟ بیبی اینو یه صنمنامی برای بیبی زویا فرستاده. همین الان برو پسش بده. آخه راننده دیگه رفت. اصلا برای چی گرفتیش؟ خب باید چی کار میکردم بیبی؟ بیبی زویا گفته بودن هر چی که براشون اومد رو بگیرم و ببرم توی اتاقشون. تو که خوب میدونی تو این خونه به جز حرف من نباید حرف کسی رو گوش کنی. بله ببخشید اشتباه کردم خانم. هر کی هم هرچی برا زویا میفرسته میبری تو اتاقش بهش میدی؟ بله. نه اول از شما اجازه میگیرم. حواست باشه. چشم خواهر. حالا چی شده اگه سنم برای زویا چیزی فرستاده؟ برو بده بیا. تو هم که همش عصبانی هستی. عجب گیری کردی ما. سنم تو نباید جلوی مادرم اینطوری لباس میپوشیدی. اون خیلی ناراحت شده. چی کار میکردم؟ نشون میدادم که خیلی سنتی و خجالتی اماره. ببخشید معین من نمیتونستم. برو برای خودت یه دختر دیگه پیدا کن باشه. من اونی که باید میپسندیدم و پسندیدم. تو مادرمو نمیشناسی. نسبت به این مسائل یکم سفت و سخته. آره انگار قبلا نمیدونستم ولی الان دیگه خوب فهمیدم. امروز با تیپم مشکل داره، فردا با کارم مشکل داره. بعدم از نشست و برخاستم، غذا خوردنم، از همه چی میخواد گله کنه. ببین بذار یه چیزی بهت بگم، نمیتونم خودم رو عوض کنم. من کی گفتم خودتو عوض کنی سنم؟ من فقط دارم میگم وقتی میای جلوی اون یه لباس خوب بپوش که اونم بپسندتت. همین. پس میخوای جلوی مامان بابات فیلم سنتی بازی کنم؟ من ازم بر نمیاد موی. من میخوام با تو ازدواج کنم، با تو زندگی کنم، نه با اونا. تو منو بپسندی همین برام بسه. بعدش هم آره اگه مامانت با هم مشکل داره عیبی نداره، برو بهشون بگو تصمیمتو عوض کردی، یکی دیگر رو واسط پیدا کنن، عیبی نداره، خیالت راحت. من تصمیممو گرفتم. فقط میخوام با تو عروسی کنم و گردم با هیچ کس دیگه ازدواج نمی کنم. امید به اینه که بعد ازدواج همه چی درست بشه. فکر کنم وقتشه که بریم. الان ساعت کاریمه. باشه. کارا چطور پیش میرن؟ خوبه. وای زویا چه لباس قشنگیه. خوش به حالت. زنداداش خوش سلیقه به دردت میخوره ها. اگه مامانم بذاره زنداداشم بشاره. یعنی چی؟ مامانم کلی گرد و خاک به پا کرده، میگه اصلا نمیذارم معین با سنم ازدواج کنه. بفرما حالا. داداش معین چی میگه؟ اونم میگه بخوام ازدواج کنم فقط با سنمه. خوبه. خیلی خوبه. من که میگم خدا کنه سنم زنداداشت بشه. بعدم میخوام مامان تو ببینم که چطور رنگ و رنگ شال عوض میکنه. عزیزم همین شاله مشکل ساز شده دیگه. این شاله هم داری؟ نه. ولی سنم لباسشو خیلی قشنگ طراحی میکنه. آره همینطوره. تو سنمو از کجا میشناسی؟ من که نمیشناسمش. شما وقتی میرفتی خونشون گفتی. دروغ نگو. خیلی هم خوب میشناسیش، حتی میدونی بوتیک داره. برای چی بهتون دروغ بگم مامان؟ چی فکر کردی؟ از اتفاقات این خونه خبر ندارم، من از همه چی خبر دارم. پس برای چی برات کادو فرستاده اگه نمیشناسیش؟ اگه همو ندیدین پس چطوری بهت هدیه داده؟ خب داداش به زور بردم که ببینمش، خودش بهم کادو داد. داداش گفته بود بهتون نگم. منم بهتون دروغ نمیگم.
حالا دیگه مثل موین همه چی ازم پنهون میکنی. مامان، چیز مهمی نیست که اینقدر عصبانی شدی. تو که خبر نداری چقدر ناراحتم. تک پسرمه ولی چطور با هم حرف میزد؟ مگه ندیدی؟ برای همینه که میگم الکی ناراحت نشین، حرف داداشو قبول کنی. آها، پس تو هم فکر کردی صنمو عروس خودم میکنم. چرا نکنی؟ خیلی دختر خوبیه، از همه مهمتر داداشو دوست داره. نیازی به نصیحت تو نیست. آدم شده. خوام دعامو شروع کنم تا آرامشی که از این خونه رفته دوباره برگرده. آخه همین یه پسر رو دارم. فکر کردین با دعا خوندن داداشونو ول میکنه؟ اینطوری نیست مامان. به جای اینکه بیای با من دعا کنی برعکس داری چرند میگی. مامان من فقط دارم حقیقتو میگم. حرف دلمو نمیتونم به هیچ کس بزنم. همه فکر خودشونن. کی اینجا به من گوش میده؟ شما هم به هیچ کس گوش نمیدی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. وای، میبینی؟ چطور جواب میدن؟ برای هر موزیسیانی این بهترینه. من تا حالا همچین شویی ندیدم. نگاه کن جونید، چقدر این آدم ها دوست دارن، مگه نه؟ چقدر میخواند. ببینم تو با اسپانسر حرف زدی؟ گفتی که کنسرت ها رو کنسل کنه؟ بیا. الو. جونید، میدونی چه پیشنهاد خوبی اومده؟ چه پیشنهادی؟ بابا از بندمون خواستن اولین کنسرت خارجی رو بذاریم. این همه مدت منتظرش بودیم. بعدم میدونی گفتن همه یه بند بریم کانادا. همه چی رایگان. پسر جون میدونی چقدر میدن؟ 5 میلیون. فکر کن. خوشحال نشدی؟ تو خوابت هم نمیدیدی پسر؟ قبول نکن. میدونی که این کنسرت رو نمیذارم. تو داری چی کار میکنی؟ همچین پیشنهاد گنده یا به هر کسی نمیدن جونید. بعدش هم همه بندمون رو میتره کنی. کار چند نفر نابود میشه، میفهمی؟ چی همش کار. زندگی من، هدف من، همه چی الان زویاست. اصلا بندمون خراب شه که چی؟ بندا همشون همینن. امروز با منن، فردا میرن با یکی دیگه. از عشق یه دختر داری زندگی تو نابود میکنی. حسابی دیوونه شدی. زندگی من شده عشق زویا. الله فوبی کار که بچرخی بعدش عاقبت عشقت رو میبینیم باشه؟ فسی تو هیچ وقت عاشق نشدی. روزی که بشین همون روز میفهمی. جونید نمیخوامم بشم. خودت غرق شدی، منم غرق میکنی. غرق شدن تو عشق یه مزه دیگه داره. تو برای چی اینقدر ناراحتی؟ تا وقتی من هستم نمیخواد قصه بخوری. دوستت هست دیگه، نمیذاره اتفاق برات بیفته. بعدش هم با هم دیگه یه کاری میکنیم. مگه غیر از اینه؟ یه چیزی رو بهم بگو. تو چی کار میکنی؟ میدونی اگه کنسرتای بعدی رو کنسل کنم با یه 20 لاک روپیه بهشون بدیم یا نه؟ خب بدیم. میفهمی داری چی میگی؟ این دختر هیچ جا تو رو نمیبره. آخرش میندازتت گوشه خیابان. سر هر قضیه‌ای پای زویا رو وسط نکش. تو داری با من حرف میزنی، از خودم بگو. خب اون دلیل همه چیه دیگه. همه راست میگن. مردم از عشق خر میشن پسر خر. راست میگن. شب بخیر. شما راست میگفتین بیبی. ببینید نوام کاملا خوب شده. از بیمارستان مرخص شده. گفته بودم که نگران نباش، جونش در خطر نیست. خدا رو شکر که بهتره. یکم سخته ولی همه چی درست. شما چقدر به ما فقرا کمک میکنید. خدا واقعا بهتون خیر بده. پس بیبی خاطره تویی؟ آره، خاطره منم.
تو کی هستی دختر؟ من همون دختریم که تو عروسیشو به هم زدی. آخه چه سودی کردی که عروسیمو به هم زدی؟ آخه چرا این کارو کردی؟ من استخاره کرده بودم. استخاره؟ تو به اسم استخاره 2 خانواده رو نابود کردی. میدونی که من چقدر خورم و دوست دارم؟ کی بهت اجازه داده برامون تصمیم بگیری که ما 2 به درد هم میخوریم یا نه؟ چرا مزخرف میگی؟ به من تهمت میزنی؟ من فقط استخاره کردم. کی بهت اجازه داده با استخاره کردن سرنوشت این آدم رو تغییر بدی؟ آخه تو مگه چی کاره ای؟ آخه تو از یه خانواده عالمی یا نکنه از اولیایی یا درویشی؟ آخه کی بهت اجازه داده که مردم رو احمق فرض کنی؟ آخه تو کی هستی؟ چرا چرند میبافی؟ از اینجا برو بیرون. برو. وگرنه چی کار میکنی؟ هر کاری کنی خودت پشیمون میشی. خودت. آدمای جاهلی مثل تو خیلی تو این دنیا دوام نمیارن. زلفی. بله. اینو از اینجا ببر. بیرونش کن. خیلی مزخرف میگه. تو زندگی منو نابود کردی. همونطور که زندگی منو نابود کردی سر دخترت هم همین میاد، شک نکن. همونطوری که تو اذیتم کردی مطمئن باش دخترت هم همونطوری اذیت میشه. هیچ وقت نمیتونی تو آرامش زندگی کنی. دهنتو ببند و از اینجا برو. زلفی بگیر از اینجا بیرونش کن. داره مزخرف میگه. دختر بیا. ببین کی به حرف من میرسی. بی خاطره حتما میرسی. اینو بندازش بیرون. این چه حرفاییه که میزنه؟ بیا. چه خبر شده بود؟ اون دختره چی میگفت؟ آخه تو چرا این کارا رو ول نمی‌کنی؟ دوباره اومدی سر همون بحثاره؟ میدونی که استخاره میکنم و باهاش آرامش میگیرم. آرامش نه، وسوسه میشی براش که مردم بهت احترام بذارن، دور و برت باشن، جلوت هم و راست بشن. تو همینو میخوای. کی احترام داشتن و دوست نداره آقا احمد؟ تو چون میخوای احترام داشته باشی میخوای پا رو ایمانت بذاری؟ دختره راست میگفت، حق نداری برای بقیه تصمیم بگیری. من تصمیم نمیگیرم، فقط حرف خدا رو میگم، همین. آخه تو خودتو چی فرض کردی؟ کی هستی؟ اولیایی، ولی خدایی یا درویشی؟ فکر کردی چی هستی؟ بابا این کارا رو علما میترسن انجامش بدن. به خاطر اون دختره این نادون داری با هم دعوا میکنی؟ هر کسی از طریق علمش شناخته میشه. تا جایی که من خبر دارم تو هیچ چی نمیدونی. استخاره رو کردی شغل خودت. اون دختره راست میگفت. از دخالت تو کار بنده های خدا بترسن. خدا داره نگاه میکنه. ما آدمای معمولی هستیم، عادی عین همه. من که همینطوری استخاره نمیکنم. علم و پرهیزگاری هم مهمه. منم این چیزا رو خوب میفهمم. پس اینطور که معلومه میخوای خودتو از آدمای دیگه بالاتر بدونی. دیدی اون دختر بیچاره چقدر ناراحت بود؟ چه نفرینایی که بهت نکنه. از نفرین کسی نمیترسم. من استخاره میکنم. هر کیم در حقم بد بخواد برمیگرده به خودش. فکر نکنم حرف کسی تو گوشت بره. همون کاریو میکنی که دلت میخواد انجام بدی. تو هم مثل بقیه داری همش با هم مخالفت میکنی. من استخاره میکنم، کار خودمو میکنم، از نفرین کسی هم نمیترسم. خوش به حالت. بگو ببینم خوشگله. می‌دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. آخه تو برای چی این کارا رو ول نمی‌کنی؟ مامان خواهشاً منو ببخش. خاطره بهم قول بده
دیگه نمیری جاویدو ببینی. تو ازدواج کردی دخترم. مامان چرا همش یه چیزو تکرار میکنی؟ برای این میرم میبینمش چون اون غریبه نیست. منو از صمیم قلبش خواسته. پرهیزکاری زن وفاداری به شوهرشه. همچین عبادتی چه فایده‌ای داره وقتی بری دیدن یه نامحرم؟ بازم همون حرفا. مامان اون غریبه نیست. ول کن اینا رو. ببین اگه بری برای دیدنش هیچ وقت نمیبخشمت. برای چی میخوای آبروی خودتو لکه دار کنی؟ آب بیار، میخوام دارو بخورم. پاشو. اگه دوباره رفتی دیدنش یادت باشه من هیچ وقت نمیبخشمت. معین 2 نصف شبه. من تا الان منتظرت بیدار موندم و تو یه سلامم بهم نمی کنی میای تو؟ خب ندیدمتون. چرا هنوز بیدارین؟ خودت خوب میدونی تا نیای خونه خوابم نمیبره ولی عین خیالتم نیست. کجا بودی عزیز دلم؟ پیش یکی از دوستان بودم. واسه همین دیر اومدم. از دستم ناراحتی؟ از بخت خودم ناراحتم. بیا اینجا. بگیر بشین اینجا. نباید اینقدر مایوس باشی. هنوز مادرت زنده است. برات دعا میکنه برای خوشبختیت. بیا برات دعا کنم آروم میشی. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن. مامان شما چی فکر کردین؟ فکر کردی با دعای تو دلم آروم میشه؟ کلام خدا خیلی قدرتمنده. ذکرش خیلی آرامش میاره. ولی دلخوشی هم برای آرامش دل مهمه. تو فکر کردی من با خوشی تو دشمنم؟ معین تو این دنیا هیچ کس برام از تو عزیزتر نیست. پس علایق من باید براتون عزیز باشه. من صنمو خیلی دوستش دارم مامان. برای چی قبول نمی‌کنین؟ برای چی فکر کردی مخالف خوشبختیتم ها؟ همش دارم دعا میکنم که خدا کنه هر چی به صلاحته همون پیش بیاد. باشه اگه اینقدر میخوای صنمو خب باهاش عروسی کن ولی اینو بدون من ازش خوشم نمیاد. مامان من هیچ وقت رو حرفتون حرف نزدم. همیشه جلوی خواسته هاتون سرخم کردم. اما این دفعه سرخم نمی کنم. باشه خیلی دیر وقته. باشو باید بخوابی. آفرین. باشو. به اسم استخاره 2 خانواده رو نابود کردی. میدونی که من چقدر خورم و دوست دارم؟ ما 2 به درد هم میخوریم یا نه؟ کی بهت اجازه داده برامون تصمیم بگیری؟ همونطور که زندگی منو نابود کردی سر دخترت هم همین میاد. مطمئن باش. ببین کی به حرف من میرسی بی خاطره. حتما میرسی. همونطور که منو اذیت کردی دخترت هم حتما اذیت میشه. خیلی برای معین نگرانم. پاشو کرده توی کفش برای صنم ولی من نمیخوام. ببین اگه داره اصرار میکنه خب تو هم قبول کن دیگه. چطوری همچین دختری رو قبول کنم که یه روزم نمیتونه شرایط خونمون رو تحمل کنه؟ ولی معین این موضوع رو نمیفهمه. فقط تویی که عاقلی.
دیگه ولش کن بابا. به خدا همین یه پسر رو داریم بابا جان. تو که میدونی احمد اون چقدر برام عزیزه. خوشبختیش برام تو دنیا از همه چی مهمتره. همش دارم براش دعا میکنم. ببین چی میگم. اون پسر قرار زندگی بکنه، نه من و تو. ازت خواهش میکنم اینقدر باهاش مخالفت نکن. به خدا پیشش بده میشی یا. الان داره حرفتو گوش میده، ولی بعدن هر مشکلی براش پیش بیاد میندازه گردن خودتو. خدا نکنه برای بچه‌م مشکلی پیش بیاد. ولی خیره. داری حرف درستی میزنی. راستش منم از حرفاش حس کردم داره به خاطر ما خواستش رو فدا میکنه. ببین تو با این کارات فقط داری معین رو ناراحت میکنی. باور کن اون هیچ وقت تو رو نمیبخشته. من همینطوریش نگرانم. تو هم. به هر حال دارم فکر میکنم برای خونه صدقه بدم. خدا به خیر بگذرونه. آخه داری حال دلتو از کی مخفی میکنی؟ دست از نابود کردن زندگی این آدمای بیچاره بردار. خدا داره میبینه. خودم میدونم خدا داره میبینه. من زندگی کسی رو نابود نکردم، فقط استخاره میکنم. اون دختر چرند میگفت. باشه پس به من بگو چرا اینقدر ناراحتی؟ به خاطر معین ناراحتم. برای این ناراحتی که یه وقت نفرین اون دختر گریبانگیر معین نشه. تو رو خدا صبح اول صبح یه حرف خوب بزن. بابا من که همش حرفای خوب میزنم، ولی تو دست از لجبازی بر نمیداری. اینقدر لج نکن. ازدواج معین رو قبول کن. چطوری قبول کنم؟ من مادرشم. هنوز استخارم نکردم که اون دختر سنم تو این خونه چی کار میکنه. بهش که فکر میکنم دلم شور میزنه. لطفاً استخاره نکن. این انتخاب خود معینه. فقط حرفشو گوش کن و دعا کن براش. باشه قبولم که بکنم. باز حتما استخاره میکنم برای آرامش دل خودم. باشه میل خودته. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. باشه. اگه اصرار داری با سنم ازدواج کنی، تو هم باید یه حرفمو قبول کنی. مامان هر چی بگین گوش میدم. استخاره میکنم. تو هم در صورتی با سنم ازدواج میکنی که استخاره براش خوب بیاد. باشه حالا استخاره هم میکنید، ولی اول نامزد بشیم. موقع عروسی هم میتونین استخاره کنین دیگه. آها معین داره درست میگه. اول نامزد میشن، بعدش موقع عروسی استخاره. اینم حرف میزنی؟ از هیچی خبر نداری، فقط داری حرف میزنی. استخاره همیشه قبل از خواستگاری باید گرفته شه. مامان خواهش میکنم قبول کنین. استخاره طول میکشه، بعدش هم میگید هنوز جواب نگرفتم. جلوی سنم آبروم رفته مامان. لطفاً قبول کنین. من خیلی دوستش دارم، بدون اون میمیرم. نگاه کن آخه، ببین چقدر داره چاپلوسی تو میکنه. خب قبول کن. خواهش میکنم. باشه خیلی خوب. باهاشون حرف میزنم هرچی تو بخوای. سلام زویا. فصل ایشون مادرمه. سلام خاله جان. سلام. مامانیشون هم کلاسی دانشگاهه. آها چطوری پسرا؟ من خوبم خدا رو شکر. شما حالتون خوبه؟ شکر خدا. بریم؟ اینو نشونم میدین؟ طلاییه. این تو دست زنداداش خیلی قشنگ میشه. اینو به قیمت میدین؟ چند در میاد؟ وزنشو ببینید و البته الماسشو. مامانت هیچ وقت اینقدر خندون نبود. ببینم دوربین پیش توی دیگه. نه پیش خودته. پیش من کجا بود؟ آها راستی گذاشتمش بالا. نامزدی داره شروع میشه. برو بالا دوربین تو بیار دیگه. تو هم با هم بیا دیگه. من کجا بیام؟ نمیخوام حتی یه لحظه اینجا از دست بدم.
خودت برو بردار بیارش. الان میام. خیلی باحاله. ببخشید، واقعا ببخشید، ندیدمتون. همچین زنایی چشمم میزنن. ترسیدم نکنه کسی چشمت بزنه. بالاخره دخترمی. همچین زنایی برای چی میان اینجا؟ میان برای استخاره. میان ازم دعا بگیرن. پاشو دیگه بسته. وضو بگیر برای نماز آماده شو. معین رفت بیرون؟ بله، پسر دردونتون رفت. اصلا چرا به اون نمیگین ذکر بگه؟ چرا مثل من بهش سخت نمیگیرین؟ آخه اون پسر ذکر میخواد چیکار؟ بعدش هم تو دین اجبار نداریم. مردم مگه محدودیت رو تحمل میکنن؟ مردا دوست ندارن به پاشون زنجیر بزنی. به پای بابا که زنجیر زدین، بعدم خودتون به عبادت میگین زنجیر؟ بازم همون حرف؟ چند بار بگم با من جدل نکن. این بحثای بی خودم بذار کنار. میدونی چه ثوابایی از دست میدی؟ من مادرتم، وظیفمه باهات صحبت کنم. پاشو دیگه وضو بگیر نمازتو بخون. दूर हो गया है प्यार मेरा, मेरी कोई दुआ रब सुनदा है ना। यादां ओदियां च मर जाना, मैनू जग तो भी हुण दस की लेना। लौट आएगा प्यार मेरा, एतबार देखी कि DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.